پس میدم تو رو به جاده های صاف، پس میدمت برو با لاله ها بخواب، پس میدمت به ما به لحظه های خوب، پس میدمت برو واسه خودت بمون، پس میدمت تو رو دار و ندار من، این شعر کافیه اینجا برای من، پس میدمت ولی دنبال من بگرد، پیدام کن و ولی این بار